دو بینای طبق نقشه بر هوای جشنی که خشت اولی آنها را چند سال پیش پرزیدنت تاجیکستان در شهر خوجند گذاشته بود همان روی کاغذ مانده، حتی پای دیوار آنها بنیاد نشده است. یکی از آنها کلانترین کاخ فرهنگ در ولایت سوخت و دیگری بینای 13 قبته دانشگاه دولتی شهر خوجند. اصلا هنوز تقریبا 10 سال پیش در کنار محله 20 شهر زیاده از 1 هکتار جای را جدا کرده و ساختمان کاخ فرهنگ را گویا سر کردند، ولی سال است که اینجا به تپه‌ای پر از سنگ و کلوخ تبدیل یافته است. کاخ فرهنگ نامگذاری شدن این ایستگاه اکنون مثل یک آرزوی دور صدا می‌دهد. اگر پشت شود و اون موافق نقشه لایحه همان دوره باید 2000 یا 2000 نفر باشد که تا 3000 حتی ایستاده بودم. اگر شود هم چکمی وای بسیارتر وای می شود، پوشانده می شود چکمی همون شخصانی که صاحبکارانی که با شو بیزنس مشغولند و اینچنین ما میتونیم روی چاربینی خیلی کلان که در بود و هوا که نامساعد باشد ما چاربینی‌های کلان را در سکان می‌گذاریم. اگر که باران شود در یاد خاطر داریتان که چند مرتبه دیگر مانده شده بود برای آفت‌های طبیعت پسک‌های و اگر آنجایی که پوشیده باشد و ما تالار کلان داشته باشیم ما نترسیده البته روزش ساعتش معین کرده اینکه چاربینی‌ها رو گذرانده می‌توانیم. ماه سپتامبر سال 2016 به جای باغ خرمشهر دانشگاه خوجند اینجا خشت اولی بینای اساسی این مؤسسه برای 5000 دانشجو از طرف پرزیدنت امام علی رحمان و رئیس وقت ولایت عبدالرحمن قادری گذاشته شد. آن زمان سامانه پرزیدنت نوشته بود در اساس لایحه طرح ریزی شده مساحت بنا 1 هکتار را تشکیل داده مهلت ساختمان آن از 3 تا 5 سال را در بر میگیرد. ولی با گذشت این سالها ساختمان حتی شروع نشده است. امروز در این مورد از جانب مقامات اجرایی حکومت دولتی ولایت سوخت و با دستور محترم رئیس ولایت امروز کارها ادامه دارند. رهبران ساختمان و معماری حکومت ولایت کی بنیاد شدن این بناها را نمیدانند و مشکل را به نبودن پول بستگی میدهند. این انشاءات باید از بجت جمهوری ماورای میگردید، زیرا دانشگاه دولتی خوجند به نام مکنه برجان خود مبلغ‌گذاریش تمام دانشگاه از بجت جمهوری عملی میگردد و ساختمان باید از جانب وزارت موارد علمی جمهوری تاجیکستان عملی میگردد. روی کاغذ ماندن این طرح‌های بزرگ در حال روی می‌دهد که در تمام کشور بخشیده به 30 سالگی استقلال بناهای نو را باز می‌کنند. در ولایت سوخت به این مناسبت از سال 2019 تا حالا 7577 انشاءات ساخته و نقشه 95% اجرا شده است. 5% باقی مانده نیز باید به زودی اجرا گردد، ولی در آن رویخط کاخ فرهنگ و بینای اساسی دانشگاه خوجند جای ندارند. جشن به آنها خواهد گذشت. فرزان محمدی، رادیو آزادی، شهر خوجند.